برای شنیدن شعرهای دیگم ممنون میشم که سابسکرایبم کنید. کی گفته واسه سربازا شعر نداریم؟ بزن که بریم. یادش بخیر روزای خوب خدمت، سربازی و خواب و خوراک راحت. جونم براتون بگه عشق و حال بود، عشق و صفا همیشه رو روال بود. تنگ نمیشد دلی برای مادر، مهم نبود اشکای چشم خواهر. حسابمون از بقیه جدا بود، یغلوی و شام و نهار براه بود. صبحونمون همش پنیر و پیتزا، آشخوری اما که ندیدیم اونجا. نگهبانی نمیدادیم ما اصلا، گریه نکردیم زیر تخت اصلا. عباسی رو کی خورده و کی دیده، موتور تو پادگان کسی ندیده. واکس پوتین ما که اصلا نداشتیم، کلاها رو هشتی فقط میذاشتیم. کی گفته ما به یاد موی دلبر، پتو رو شونه میزدیم تا آخر. کی گفته وقتی اومدیم خونمون، دیدیم عروس شده نشون کردمون. کی گفته با لغو مرخصی یا کمال زدیم و گریه کردیم اونجا. هر کی دلش گرفته بود همونجا، تو گوش فرمانده میزد 3-4 تا. خلاصه خاطراتمون زیاده، منبعشم هرچی دلت بخواده. به قول سربازای پای بالا، دروغ که کنتور نداره رفیقا.